نگیم هر، بگیم هر. امروز توی این ویدیو میخوام توجه شما رو به چند تا نکته تلفظی درباره R توی زبان انگلیسی جلب کنم که اتفاقا خیلی کمک میکنه تا اسپیکینگتون رو چند مرحله ارتقا بدید. پس آخر این ویدیو با من باشید. دوستان من سلام، به کانال انگلیسی اچ پلاس خیلی خوش اومدید. توی این کانال هر هفته 3 الی 4 تا ویدیو آموزشی مرتبط با بروزترین موضوعات روز دنیا براتون قرار میدم که اونا رو تحلیل میکنیم و نکات آموزشیش رو در جهت تقویت اسپیکینگ شما قرار میدیم. پس اگه دوست داری که اسپیکینگت رو تقویت کنی، این زیر کانال رو سابسکرایب کن و به دوستانت هم معرفی کن. بریم ادامه ویدیو. اولین نکته تلفظی درباره R ER هستش. ER رو ما نباید بگیم مثلا نباید بگیم her، مثلا it's her book، نه این غلطه. به جاش بگیم it's her. R از اینجا تلفظ میشه، پس میگم her و در واقع در این قسمت از حنجره من داره میلرزه her. یا یک کلمه دیگه verb، نمیگم verb کاملا غلطه، verb، پس her و verb. اینا مثالهایی از ER هستن. ER به این شکل تلفظ میشه. قسمت بعدی AR رو چجوری تلفظ کنیم؟ نگیم R، مثلا نگیم learn، بگیم learn توش AR داره دیگه، بگیم learn باز دوباره از اینجا میاد. یا war جنگ، war نگیم war، یا war از این قسمت war. گروه بعدی چیه؟ گروه بعدی EAR. اونا رو چجوری تلفظ کنیم؟ بگیم مثل early نگیم early. مثلا I got up early in the morning، نگیم I got up early in the morning، نه I got up early in the morning. حتی نگاه کنید OR رو هم من میگم morning، نمیگم morning. بعدی که خیلی مهمه تلفظ آرش باز IR رو چجوری تلفظ کنیم؟ مثل bird، بگیم bird درسته؟ نه bird. یا first نمیگم first نه first class نه first class. یا bird یا early bird، باز دوباره مثال قبلی اما درباره bird. گروه بعدی چیه؟ OR رو چجوری بگیم؟ خیلی هم رایجه اتفاقا. بعد بگیم work اصلا درسته؟ نه میگیم work یا world یا word. اینا همشون OR دارن. world. برای مثال I go to work یا I go to work. I go to work. I go to work نگیم work. اینجا دقیقاً باید تلفظ بشه. و گروه بعدی چیه؟ you are. آقا اینم خیلی اتفاقا رایجه، خیلی هم اشتباه میگیم. you are بعد بگیم چی؟ or your، نه همه اینا غلطن. به جاش بعد بگیم چی؟ nurse، مثلا nurse باز اینجا در واقع از اینجا تلفظ میشه و بیان میشه nurse. یا یه مثال دیگه hurt قلب، نه اون میشه heart. این hurt میشه صدمه زدن، آسیب دیدن، hurt. یا burst hurt باز نگاه کنین از اینجا از اینجا از اینجا تلفظ میشه. خب حالا تو بهم بگو از هر کدوم از این گروهی که گفتم چه مثالهایی به ذهنت میاد؟ این زیر برام کامنت کن.